سلام، شب بخیر، به برنامه خوش آمدید. وزارت خارجه چین میگوید که این کشور به ثبات در افغانستان کار میکنند. به گفته سخنگوی این وزارت، حفظ صلح در منطقه بسیار مهم است و از این رو چین میخواهد که نقش در صلح و بازسازی کشورها به ویژه افغانستان کار کنند. شمار از آگاهان هم میگویند که چین میخواهند که یک نقش بزرگتر در حل قضای جهانی بازی کنند. در نخست گزارش، با گذشت هر روز چین نقش خود را به عنوان یک قدرت نظامی و اقتصادی جهان نمایان می کند. این کشور پس از آن که نقش میانجی را در حال تنش‌های چندین ساله میان ایران و عربستان بازی کرد، حالا پا فراتر گذاشته می خواهد که نقش بزرگتر در توسعه کشورهای آسیای میانه بازی کند. از این رو ثبات در افغانستان برای چین اهمیت حیاتی دارد. چنانچه وزارت خارجه چین میگوید که کشورش برای یک افغانستان باثبات کار میکند. حفظ صلح در منطقه مهم است. چین آماده کمک به کشورهای آسیای مرکزی برای تقویت ظرفیت سازی در زمینه اجرای قانون، امنیت و دفاع است. چین همچنان کشورهای آسیای میانه را در زمینه مبارزه با تروریسم همکاری میکند. کشور چین همچنان با همکاری کشورهای همسایه افغانستان در تلاشند تا به طور مشترک صلح و بازسازی را در افغانستان برقرار کنند. چین در میان کشورهای منطقه روابط حسنه با امارت اسلامی دارد و با گذشت هر روز روابط سیاسی و اقتصادی کابل و بیجینگ گسترده تر می شود. از این رو امارت اسلامی هم از هر اقدامی که بتواند افغانستان را در رسیدن به خودکفایی اقتصادی کمک کند استقبال می کند. پس ما بری باور هستیم نه تنها ای باید به چین منحصر شود، باید تمام کشورهای همسایه منطقه و جامعه بین المللی نیز باید راههای را جستجو بکنند که می وضعیتی که فعلا در افغانستان وجود داره ای تقویت شود، از لحاظ اقتصادی تجارتی محدودیت ها رفع شود، مسائل تجارتی و بانکی افغانستان باید محدودیت ها برداشته شوه، سرمایه های مردم افغانستان آزاد ساخته شوه، روابط رسمی برقرار شوه که استحکام به گونه کلی ریشه های خود را بگیره. شمار از آگاهان هم میگویند که چین میخواهد یک نقش بزرگتر در حل قضایای جهانی بازی کند، زیرا اگر ثبات در کشورهای اطراف چین نباشد، این کشور نمیتواند به عنوان یک کشور قدرتمند یک طرف معادلات سیاسی جهان باشد. کشورهای جهان و ویژه کشورهای منطقه تلاش دارند تا تعامل مثبت با افغانها و امارت اسلامی داشته باشند، اما روابط استراتژیک و سیاسی را با روی کرده قوانین بین المللی منتفی می دانند. بنابراین رفتاری دوگانه به عنوان یک چالش هنوز در روابط بین المللی مطرح است. حق از تونجی چه دی افغانستان و دی ایران و دی افغانستان و دی پاکستان تر منز موجودی دی چین پا منز گلیتو بندی دست تونجی حالو پس که دلیشی. زکر چی چین نه یوازی پا افغانستان بندی یا دی افغانستان بندی خیلی غیزی لری یا دی افغانستان سر خیلی که لری داغه دول لدی نزیاتی دی پاکستان و دی ایران سر علی که خوگی دی. مقام های چینی بارها گفتند که آنان به حاکمیت ملی افغانستان احترام می کنند و هرگز در امور داخلی این کشور مداخله نخواهند کرد، اما این کشور تا هنوز امارت اسلامی را به رسمیت نشناخته است. در این مورد بیشتر بحث می کنم. مهمانان من در این برنامه دکتر زلمه افغانیار پوپال، رهبر جریان همبستگی ملت واحد افغانستان، سید بلال احمد فاطمی، آگاه مسائل سیاسی و همچنان بصیر رنجبر، آگاه اقتصادی. مهمانان عزیز، خیلی خوش آمدین به برنامه. دکتر سباس، با شما آغاز بکنم. فکر میکنین نقش چین در ثبات افغانستان و یا در ثبات منطقه چی هست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. عرض حرمت خدمت شما و خدمت مهمان در پس فاطمی سی و جناب رنجبر سی. یک سلام میخوام داشته باشم خدمت ملت افغانستان در هر گوش از جهان هستی که هستن. امیدوارم شما را مساعدمند باشن. از حادثه لرزت به خود کاخ نشینان، ما خانه بدوشان غم سیلاب ندارین. خطبا منافع مطرح بحث هست. اگر امروز چین هم با افغانستان میخواهد تعامل داشته باشد، در پهلوی تعامل سیاسی، تعامل اقتصادی، افغانستان کشوری هست که بسیار تریلیون ها دلار ما سرمایه دارین و بر طول این دهها و صده ها نتونسته از او استفاده بکنین. و اگر ما ببینیم سیر امو یک جا شدن اقتصادی چین را با کشورهای همسایه مثل پاکستان و مثل ایران و کشورهای دیگر،
با متصور بود که گام‌های مثبتی را با افغانستان هم برداره، چرا که از یک طرف افغانستان قلب تپنده آسیای میانه هست و از طرفی از طریق واخان بدخشان افغانستان یک کریدور بسیار خوب و نزدیک میتونه داشته باشه با چین، و از طرفی هم وقتی که افغانستان به ارزش میلیاردها دلار معادن داره و خاصتا در این اواخر زغال سنگ را که قرارداد شد در حاکمیت امارت اسلامی همراه پاکستان، چین آمد به ارزش میلیون ها دلار ماشینری پروسس زغال سنگ را در پاکستان ایجاد کرد. خود طبعا این موضوع و تحولات که افغانستان فعلا با فشارهای محتمل اقتصادی سیاسی مواجه هست، هر کشوری که تعامل اقتصادی و سیاسی را داشته باشه با حکومت فعلی میتونه مؤثریت خود در آینده که افغانستان از انزوای سیاسی برای و حکومت سرپرست جایگاه خود را به یک حکومت پاسخگو بدل بسازه، میتونه گامهای مثبت را برداره. به او لحاظ هست که چین هم اکتیو شده، میخواهد که مشکلات و معضلات افغانستان را از طریق گفتمان سیاسی و طریق تزریق اقتصادی و برنامه‌های زیربنایی در افغانستان عملی بسازه، و از طرفی تقابل استخباراتی و اقتصادی چین با امریکا باعث از این موضوع میشه. از یک طرف یک جا شدن روسیه و چین و هندوستان که اوها میخوان در مقابل امریکا به نحوی همون شکل که اتحادیه اروپا بر خود یک پیسه به نام یورو را جور کردن، یک کشورها در هم جمع شدن، اوها میخوان یک ائتلافی را داشته باشن پیرامون امریکایی ها، به نحوی جهان از طرف یک قطب شدن به طرف دو یا چند قطب شدن روان هست، و چین در این اوضاع میتونه نقش عمده ای را داشته باشه و بعد از نشست دوحه باید اکتیو میشد کشورهای همسایه. ایام اکتیو شدن که بله اگر از دوحه اوج صحبت ها و از آدرس امریکا پیامی بر حکومت حاکم افغانستان می آید و در سازمان ملل کشورهای همسایه از بحث تروریسم و موضوعات اقتصادی در افغانستان او حراس دارند، چین می تواند گام مثبتی را داشته باشه در راستای ایجاد یک برنامه سیاسی به خاطر تعریف منافعشان در حاکمیت در افغانستان. تشکر. فاطمی صاحب، نقش چین در ثبات افغانستان چقدر مهم است؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به شما آقای بهیر، مهمانان عزیز گرامی، دکتر صاحب و رنگبر صاحب و بینندگان پروگرام وزین تحول. شکر. اگر بخواییم که در مورد روابط بین الدول و موقف چین در جهان دیم، باید یک قدم عقب برگردیم و همی پالیسی خارجی چین در یک نظر گذرا دیستی ببینیم. میخوایم که در چهار مرحله امی چیز پالیسی خارجی چین بر شما تشریح کنم. یکی از قبل از سال 1911 پالیسی انزوا یعنی ایسولیشن پالیسی چین است. بعد از 1911 که انقلاب فرهنگی چین صورت میگیره، جنگ اول جهانی و دوم جهانی در این مرحله جنگ فرهنگی چین میگذره تا سال 1950. بعد از سال 1950 الا سال 1970 جنگ بین غرب و چینایی ها صورت ادامه داره که جنگ سرد است، و بالاخره در سال 1970 امریکایی ها و ملل متحد به این وادار میشن که وان چاینا پالیسی را بگیرن و چین من حیث عضو سازمان ملل قبول کنن و چین به صورت درست در جامعه ملل وارد صحنه سیاسی جهان ملل شوه و بازی خودش شروع کنه. وقتی که در سال 1970 واقع صورت میگیره، سال 1978-79 روسا به افغانستان حمله میکنن و جنگ جهاد افغانستان علیه روسا شروع میشه. چون تقابل بین کمونیسم سرخ و کمونیسم زرد ادامه داشت، فلحاظ چینایی ها در جنگ افغانستان علیه روسا با مجاهدین همکاری کردند. و در این جنگ تا سال 1992 ادامه پیدا کرد، و در سال 19 وقتی که مجاهدین قدرت به دست گرفتن و جنگ سرد جهانی به اختتام پذیر شد و امریکا من حیث یک قدرت مطلقه در جهان در قدرت به دست گرفت، چینایی ها بعد از او و جنگ امریکا علیه جهان اسلام آغاز شد. وقتی که امریکا مصروف جنگ در جهان اسلام شد، چینایی ها متوجه مسائل اقتصادی خود شدند، چرا که چینایی ها لحاظ اقتصادی آنقدر قوت و چیزی نداشتند، به حساب ضعیف بودند، لحاظ نظامی هم قوت درست نداشتند. فلحاظ در 30 سال گذشته وقتی که امریکایی ها تهاجم خود علیه جهان اسلام متمرکز کردند، چینایی ها با داشتن او نظام کمونیستی یک نظام معتدل اقتصادی را که با یعنی مارکت باز اقتصاد بود او را باز کردند، که خود یک تجربه جدید در جهان کمونیسم بود، چرا که سیستم کمونیستی با جهان کپیتالیستی اصلا تعامل نداشت. اما ما شما میبینیم که امروز یک
یک شکل جدیدی از نظام و به جهان چنایی ها متعرف کردند که با داشتن نظام کمونیستی و حفظ حزب کمونیسم در چنایی ها اینا دارن با سیستم اقتصادی با مارکت آزاد با جهان مراوده ها دارن و امروز من حیث یک قدرت اقتصادی در عرض اندام کرده و وقتی که و امسال در آخر از این سال ممکن است که چین من حیث قدرت اول اقتصادی و هند من حیث قدرت سوم اقتصادی در لیست اقتصاد جهان عرض اندام کنند. میاییم در مورد بعد از اختتام جنگ سرد و روابط چینایی ها با افغانستان. در وقتی که طالبان در سال 1996 قدرت در افغانستان به دست میگیرند، در طول 6 سالی که طالبان بر افغانستان حاکم بودند، روابط چینایی ها با طالبان نهایتا صمیمانه و بسیار نزدیک بود. هم از لحاظ اقتصادی و هم از لحاظ سیاسی همکاری های بسیار نزدیک داشتند. در پروژه هایی که در دوران جنگ و جهاد و خانه جنگی از بین رفته بودند، اونا را در آبادانیش، در احیایش و در پس به فعال کردنش مثل بندهای برق ما و شما، بند مای پارک، امیت فابریکه دواسازی اوخست، فابریکه سمنتی، همه کارهایی بود که چنایی ها با در اون زمان دست به کار شدن، فابریکه سیلو، همگیر اینا دست به کار شدن و یگانه کشوری بود که با طالبان روابط با وجودی که به رسمیت نمیشناخت روابط نهایت صمیمانه و نزدیک داشتن و اینا تانستن که در اون زمان بعضی امی فابریکه ها را به تولید برگردانن و به معالت نسبی کار شروع کنن. بعد از او که امارات اسلامی در 2001 سقوط میکنه و امریکایی ها در منطقه حاکم میشن، چنایی ها در مرحله دوم جهاد افغانستان علیه امریکایی ها هم با ملت افغانستان همکاری میکنه و در طول 20 سال گذشته هم همکاری نظامی داشتن، هم سیاسی داشتن و هم اقتصادی داشتن. فلهذا روابط چینایی ها با ملت افغانستان در هر دو اشغال علیه قدرت های چی کمونیستی روسیه بوده، یعنی کمونیسم سرخ بوده، و یا چی امپریالیسم امریکا بوده، اینا در مقابل از این به حساب دست به هم دادن و با ملت افغانستان همکاری کردن. میایم در مرحله چهارم و مرحله نهایی که فعلا چینایی ها با افغان ها در چینه و روابط دارن و موقف چینایی ها در منطقه و جهان و در پالیسی دیپلماتیک جهان چی است، این موضوع بحث است که با اگر موقع بود در مرحله دو سوال دوم بر ما به این بررسی خواهم کرد. حتما دوباره به شما برمیگردم. وقفه کوتاه. دوباره خوش آمدید. رنجبر صاحب، به دیدگاه شما چقدر چین میتونه در خودکفایی افغانستان در بخش اقتصاد کار بکنه؟ به نام خداوند بخشاینده و مهربان، با تقدیم احترام به شما، به جناب فاطمی صاحب، به جناب افغانیان صاحب و همه دوستانی که ما و شما را میبینن یا میشنون. تشکر. چین میتونه نقش بسیار بزرگ ایفا بود و چند دلیل بسیار عمده که وجود دارد. اول از نگاه قدرت اقتصادی بسیار بلنده که دوستان روی صحبت کردن، حال چین در یک سطح بسیار بلند اقتصادی و با امکانات بسیار وسیع هستند و دوم با تجارب بسیار بزرگی که برای تبدیل یک کشور عقب مانده به اصطلاح گرسنه جهان به یک کشور بسیار پیشرفته دنیا که با گفته دوستان تا آخر این دهه موجوده و قدرت اقتصادی اول دنیا تبدیل میشه. و از طرف دیگه با تقابل بسیار بزرگی که در دنیا وجود داره، حال دنیا در دو بخش تقسیم شده، خود به خود کسی بخواهد یا نخواهد تمام کشورها اتومات در دو بخش قرار گرفتن. بخشی که ما قرار داریم، چهار طرف ما همه کشورهای قرار دارن که در ساحه نفوذ اما بخش طرفدار چین هست. شما اگر از ایران بگیریم تا روسیه تا کشورهای آسیای میانه حتی پاکستانی که با آمریکا روابط نزدیک داره، همیشه کشورهای است تحت سایه نفوذ چین هستند. بعد کشورهایی که در چهار طرف ما از یک کشورها که فاصله کمتر داره، به این خاطر ما در یک سایه قرار داریم که خود به خود چین در ایساها صاحب نفوس هست، با همسایه های ما روابط بسیار نزدیک و عمیق اقتصادی ایجاد کرده، سرمایه گذاری های بزرگ در پاکستان داره، در
ایران هم ما شما شنیدیم که برای 25 سال آینده باید 400 میلیارد دلار سرمایه گذاری بکنه و برای هم سرمایه گذاریش جریان داره. این سفر آخری که رئیس جمهور ایران رفته بود به چین، اینا را 50 میلیارد دلار در 19 پروژه جدید سرمایه گذاری قرارداد امضا کرد. این کل مطالب در این هست که سوال شما برای از اینکه چین چی نقش میتونه ایفا بکنه، چین نقش اول از افغانستان میتونه ایفا به خاطر از اینکه رهبری میکنه امی گروپ، امی بخش، امی طرف از یک طرف. از طرف دیگه ما جز پروژه بسیار بزرگ تاریخی چین هستیم که هم یک راه و یک کمربند هست، یک راه و یک کمربند با مصارفی که دوید باید نظر گرفته شده که در اول 900 میلیارد بود و آلی گپش به نزدیکای یکونیم تریلیون میرسد که مد نظر هست و با اینکه 65% نفوس دنیا را در بر میگیره، 40% تمام تولید ناخالص جهانی را در بر میگیره، یکی از بزرگترین پروژه های تاریخ هست و ما یک جزء بزرگ از این پروژه هستیم، در شروعش و آغازش قرار داریم. اگر از پس خارج نشیم، اما سه مسیری که پروژه همی یک راه و یک کمربند یا راه ابریشم قدیم که در نظر هسته ای کنه، راه شمالیش هست که از کشورهای آسیای میانه میگذره و قفقاز و از قفقاز به اروپا. راه مرکزیش هست که از ما و از ایران میگذره و از طریق ما میره به اروپا و با شمال افریقا، از خاورمیانه، از طریق خلیج فارس و غفایده. و راه جنوبیش هست که از این شهرهای بزرگی که در پاکستان ساخته است، کاشغر تا گوادر، و از این را به بحر هند وصل میشه و از اونجا به طرف آسیای میانه و کشورهای شمال افریقا و اینا. درست. اما یک سوال است، شما اشاره کردین و چین هم در تلاش است که در رده که روان است یا دهه که روان است بتانه جایگاه اول در اقتصاد جهان داشته باشه. فکر میکنین درک کرده موقعیت افغانستان که چقدر افغانستان برایشان مهم است تا بتانه خود با اون جایگاهی که برای خودش مشخص کرده به خود برسانه؟ کاملا درک کرده و به بسیار علاقمند است. از دو سه لحاظ، یک کمی لحاظ براتون گفتم که ما در هر سه راهی که میره، یکیش باید از کشور ما بگذره که قبلا به خاطر که امنیت نبود در اینجا از او صرف نظر شد، از واخان تیر میکنن دهلیز یا از قرقیزستان و تاجیکستان باز میان سر افغانستان بر صورتی که باشه، از داخل ما باید بگذره، باید وصل شد به کشورهای همسایه غربی ما و بره به طرف خلیج فارس و اینا، و در شمال هم که تیر میشه یه تمام کشوراش با همی راه ما وصل میشه، راهی که در نظر است که از خواف ایران به از کریدور واخان بگذره و چین وصل شود، یا از راه های دیگه که از شمال از قرقیزستان و تاجیکستان یا ازبکستان و افغانستان میاد و میره به آسیای جنوبی، اونا با کل از اینا وصل میتونه شد. و امیال شما شنیدین از رسانه شما ایمان بسیار صحبت شده که چطور توافق شده که افغانستان به شهرهای سیپک همی کاشغر گوادر وصل شود، که اینه کلش هم گفای یک راه و یک کمربند بزرگترین سرمایه گذاری است که افغانستان در اون نقش مرکزی رو بازی میکنه. تشکر. از دیگه طرف با منابع انرژی که افغانستان داره، با منابع مواد خامی که افغانستان داره، یک هدف بسیار بزرگ برای چین هست که از اینجا امو ضرورت های خودت امین بکنه. چین از بسیار جاهای دور دنیا مواد خام به دست میاره، منابع انرژی به دست میاره، برای اینکه به خاطر رشد بسیار سریع اقتصادی خود به او ضرورت داره. افغانستان و آسیای میانه که هر دویشان از ذخایر بسیار بزرگ برخوردار هستند، هم منابع انرژی و هم منابع مواد خام، یک هدف بسیار بزرگ بر چینایا هستند. اون امیال هم جلسه چین با کشورهای آسیا میانه جریان داره در شهر شیانچین خود چین که بسیار پروگرام های طویل مدت و بسیار پرمصرف من نظر گرفتن باید انجام بتن. افغانستان در پالوی ری از این پروژه خارج نیست. تشکر. حد در این نزدیکی ها با افغانستان توجه بزرگ از طرف چین صورت خواهد گرفت. بله بنابر. تشکر. پوپال صاحب، چین گفته که حفظ صلح در منطقه بسیار مهم است.
فکر میکنین اهمیت صلح بر منطقه را چین درک کرده و چین در پای چی هست؟ خب طبعا اگر صلح نباشه آبادی و خودکفایی به کجا هست؟ در طول دهها که افغانستان با نابرابری های محتمل مواجه بود و اکثر کشورهای همسایه و فرامنطقوی می گفتند که افغانستان اگر ناآرام باشه ما آرام هستین و از بازوی مهاجرین افغانستان و تحت نام کمک به مهاجرین افغانستان روزانه میلیون ها دلار را اخذ کردن، امروز خدا کنه که او به نتیجه رسیده باشند که افغانستان با ثبات و با امنیت میتونه خودکفایی منطقه را در بر داشته باشه. به هر صورت اگر چین بخواهد این یک راه و یک کمربند را تکمیل بکنه، کشورهای همسایه را مکلف به این میکنند که در اوضاع سیاسی افغانستان زیادتر دخالت نکنه. اگر ما در این روزها ببینیم اکتیو شدن کشورهای همسایه افغانستان تحت نامهای گوناگون حتی در سطح رئیس جمهورهایشان، این چی معنا داره؟ او از این پروژه ها، از این برنامه ها او خبر بودن. به نحوی زمانی که رئیسی استاد میشه میگه ما از حکومت امارات اسلامی ما آب هرمن را میخواهیم، با وصف از این که در طول 50 سال همی آب ها و همی حقابه را 100% را بردی، کدام روز به حکومت ها آمدی گفتی شما این را 100 بسته نکده بودین، بیاین ما مازادش را بر شما پیسه بدین یا مازادش را بر شما ماتل بدین؟ امروز که افغانستان هم با خشداری مواجه است، او هم مای سواری سیاسی میکنن. یا که در نشست اخیر سازمان ملل دوباره باز تاجیکستان اعلام کرد که از بحث تروریسم ما در حراس هستین، اما امروز خودشان هم میزبان هستن. یا که پاکستانی ها میگن ما حراس دارین. ایج امتیاز خواهی کشورهای همسایه و فرامنطقوی از موضوع صلح و جنگ افغانستان با کشورهای دنیا مطرح بحث هست. اما چی فکر میکنین؟ چقدر صداقت وجود داره در این حرفا که چین میخواهد در منطقه ثبات باشه، در منطقه صلح باشه؟ امروز اگر این صحبت ها مطرح بحث میشه، این در آینده مشخص میشه که آیا این یک مویستواری سیاسی هست به خاطر فشار آوردن استخباراتی بالای ایالات متحده آمریکا که گویا اگر شما میدان را خالی کردین او جایگاه را ما پر میکنیم، یا نه که چین میخواهد با همکاری روسیه و هندوستان در افغانستان یک امنیت تامین شود که نمی موضوع اقتصادی مطرح بحث باشه. زمانی که یک یورانیم افغانستان مساوی هست با تمام تل عربستان، اما امروز هم دست ما دراز هست که بر ما خارجی ها کمک بکنن. با رفتن جمهوریت و آمدن امارات گفتن که 18 میلیون ما با فقر مواجه هستین، امروز میگن که 28 میلیون افغان ها با فقر مواجه هست، با وصف از اینکه 2.12 میلیارد دلار هم ایالات متحده آمریکا کمک کرد. این صحبت ها در آینده صداقت کشورهای همسایه فرامنطقوی را نشان میدن که در راستای تامین امنیت افغانستان، در راستای خروج افغانستان و حاکمیت فعلی از انزوای سیاسی اقتصادی کدام گام ها را میبرداره. آیا اگر این موضوع مطرح بحث است که با حاکمیت فعلی افغانستان روابط و مراودات گذشته داشتن و امروز هم میخواهی او خوب باشه، یکی از این موضوعات نمیتونن که حکومت فعلی افغانستان را موضوع رسمیت شناسی مطرح بحث قرار بدن؟ چین، فرانسه، انگلستان، روسیه، آمریکا، 5 کشوری که حق وتو دارن، وقتی که او میتونن سرپرست وزارت خارجه افغانستان را از لیست سیاهی را که او سفر کرده نمیتونه پیشنهاد میشه به سازمان ملل و نشستی را انجام میشه در پاکستان و در اوج سه جانبه مطرح بحث میشه موضوعات امنیتی اقتصادی افغانستان. خب سیاست بدون اقتصاد و اقتصاد خب بدون سیاست ضرب صفر است. پس شما اول گام های را بردارین که افغانستان از انزوای سیاسی برایه و حکومت فعلی افغانستان با مشوره مردم افغانستان پایه‌ای حکومتداری محکم شود، حکومت افغانستان از سرپرست برایه، باز موضوعات اقتصادی کلان را مطرح بحث قرار میدین. زمانی که ایرانی ها میگن که ما با حکومت فعلی افغانستان بسیار دوستانه خوب عمل میکنیم و اوها از جمهوریت بر ما کده خوب هستن، چرا موضوع حقابه را با ما صحبت کردن؟ وقتی که شما 43 سال میشه از خمینی تا به خامنه ای میگن مرگ به آمریکا، شیطان بزرگ آمریکا، همو شیطان بزرگ آمریکا آخرین عسكرش از افغانستان برآمد، امروز شما میایین باز هم پای خود سر گلون افغان ها میمانین. ایجا مایستواری سیاسی مطرح بحث است، داد و گرفت های استخباراتی مطرح بحث است. به نحوی او اشاره هایی را میخواهد به آمریکایی ها بدن که گویا اگر شما میخواین حکومت فعلی افغانستان را کنترل بکنین، ما هم هستیم میتونیم با شما چنین بکنین. به جای اینکه یک ماه گذشته ایالات متحده آمریکا نیم میلیارد دلار پیسه ایران را از بلا خلاص کرد، جنگ های داخلی که در پاکستان شده بود او را آمد مدیریت کرد. به نحوی یک پروسه، یک تقابل استخباراتی، یک تقابل اقتصادی فیما بین کشورهای کلان هست. امیدوار هستم که افغانستان به ایجا باز تومه قرار نگیره. بسیار تشکر. وقفه کوتاه. دوباره خوش آمدید. فاطمی صاحب، وزارت خارجه چین گفته که حفظ صلح در منطقه بسیار مهم است و از این رو چین میخواهد که نقش در صلح داشته باشه. فکر میکنین چقدر قابل باور هستن این حرف چین؟
کاملا قابل باور است. ما شما اوضاع جوی را در منطقه میبینیم که پرتشنج است. داره پاکستان از دامنه امریکا میخواد که خود برهانه، تازه شروع کرده و نزدیکیت خود با چینایی ها نهایت به حساب سرعت بخشیدن و این باعث ازی شده که باعث عکس العمل امریکا شده. ما شما میبینیم در منطقه سه قطب با وجه مشترک در جنگ هستند. ایران و روسیه یک قطب است، افغانستان با پاکستان و چین یک قطب دیگه است و امریکا، قطر، سعودی نیمه به شمول پاکستان یک قطب دیگه است و وجه جنگی در بین ازنایی است که ایران با وجودی که با روسیه نزدیک است و همپیمان نظامی و در مسئله اوکراین با کلی پشتوانه روسیه است، اما لحاظ اقتصادی در یک کمربند میبینین زیادترین فایده را که قبلا دوستا گفتن که بیشتر از یک تریلیون این سرمایه گذاری شده، در این 400 میلیاردش تنها سهمی ایران است. فلحاظ ایران بهترین سهمی را در یک کمربند داره، چرا که برای 10 سال آینده تضمین انرژی و پترول چینایی را کردن و دامی چاپهار و کمربند به حساب سرکای ایران دامی 400 میلیارد دلاری که برای 10 سال آینده است در این متمرکز است. جنگی که بین ایران و پاکستان در خفا ادامه داره و ای است که بعد از نشست آخر اپریل بین متقی وزیر خارجه پاکستان و وزیر خارجه چین در اسلام آباد که به حساب با افغانستان، پاکستان بعد از مدت چندی به اساس فشار چینایی‌ها به این وادار شدن که قبول کنن، چرا که پاکستانی‌ها نمی‌خواستن افغانستان در یک کمربند با ایشان باشن تا همون مفادات اقتصادی را که پاکستان از چینایی‌ها به دست میاره و مبادا تقسیم شوه، اما برای چینایی‌ها افغانستان یک به حساب جزی لاینفک از این یک کمربند بوده، با وجود از اینکه چینایی ها تنها از راه به حساب بلتستان و گوادر به افغانستان ضرورت نداره، ما راه ریشم و امی قراقرم با چینایی ها داریم و کوتاه‌ترین راه به آسیای میانه از راه واخان به تاجکستان، بعد قزاقستان و تا کسپین بهترین راه است. یعنی ما در وان بلت رود یا سیپک که چینا کوریدور برش گفته میشه، که دهلیز اقتصادی چین و پاکستان، ما دو را داریم. ما هم از راه مستقیم با چینایی ها میتونیم در این کمربند باشیم و از راه بلتستان گوادر که از راه بلوچستان میه با پیشاور، از پیشاور میتونه از راه تورخم داخل افغانستان شوه و هم به طرف آسیای میانه و هم به طرف ایران بره. ما دو شاهرگ بزرگ اقتصادی چین متضمن هستیم و پای پاکستانی اینا رو نمیخواستن. در نشست آخر با بعضی از تضمینات که پاکستان به نفع خود از افغانستان و چینایی ها گرفتن به این به حساب حاضر شدن تا پاکستان و افغانستان و جز یک کمربند اقتصادی باشه. آن ایران چرا در این روزا حقابر موضوعش تازه کرده؟ از خاطر که اونا میبینن که تا افغانستان به سمت چین و با پاکستان نزدیک میشه، مبادا ای از حلقه ایران و تاثیرات روسیه دور شود، در حالی که امی کمربندی که جور میشه در این روسیه، ایران، افغانستان، پاکستان و چین همگی بسته هستند. فلحاظ در اینجا به هیچ کسی افغانستان ضرر متضرر نیست. افغانستان بلکه با همکاری با ایران هم داره، با روسیه هم داره، با چین هم داره و چین در اینجا بازی بسیار مثبت داره. قراره که دکتر صاحب اشاره کردن امی حقابیره که ایران ادعا داره، اگر ما با اینا بشینیم اینا بسیار قرضدار هستند، چرا که در به اساس قرارداد سال 1972 یا 1351 که قرارداد حقابه با صدر اعظم ایران و افغانستان امضا شد، یعنی موسا شفیق و میر عباس، در اونجا در ماده پنجم به حساب ایران حق آبادانی کانال ها و بند برق بالای آب نداره. این قرارداد دیره تضمین کرده و دومی است که افغانستانی حق به خود در اونجا تضمین کرده بود که افغانستان یک قداش و دهی گئی بود که 26 متر مکعب آب برشان تضمین داده شده بود، در حالی که اینا 9 نهر جدید بالای از این آب در ایران تشکیل دادن، آبی که بعد از 27 کیلومتر در ایران باید پس به افغانستان و به نیمروز برمیگشت، او آب امروز پس به افغانستان بر نمیگرده بلکه در اون نهرها میره و ایران فعلا 150 متر مکعب آب از افغانستان
به خود برمیگردانه. اینا تخلف از قوازمی قرارداد 1351 اینا کردن، اینا حقابه را نهایت زیاد گرفتن، اینا دارن بازی جدیدی را مثل که دکتر سب شارکت، اینا میخوان به امریکایی نشان بدن که اگر شما بخواین ما میدانیم نوکر جدید و خوب شما باشیم. ما سابق هم نوکر بودیم، عالم نوکر بودیم. ملت افغانستان نه نوکری کسی را کرده و نمیکنه و انشالله همت با گردن بلند و با سربلندی میخواییم در منطقه باشیم و مقاومت هم و دفاع را از سرزمین خدا میدانیم چطور کنیم و چطور میکنیم. ایران اخطارهای عجولانه خدا به این ملت مظلوم نده و نه خودش در اگاتش دیگری خواهد سوخت، چرا که اینا تخلف کردن، اینا حق ما را به ما ندادن. فلهذا این همه عقابه و یا یک کمربند اقتصادی پاکستان و این کشورها در بین خود در خفا در جنگ هستن، در بین افغانستان دستالی خود میسازن و هر کدام با این ملت داره بازی میکنن. تا فلحال امی جریاناتی که از طرف به حساب پالیسی که از طرف یعنی فاطمی سب بدیدگاه شما چین هم در حال حاضر بازی میکنه با ملت افغانستان؟ نگرفتم سوالتان. چین هم در حال حاضر با ملت افغانستان بازی میکنه؟ نه خیلی چین بازی نداره. چرا؟ چین میبینن که چون یک کمربنده مثل که قبلا گفتیم که 65% کره زمین احاطه میکنه و در حدود 1 تریلیون در این سرمایه گذاری شده، فلحاد او قدم به احتیاط برمیگرداره. مگرم به حساب مفاداتی چین در افغانستان نسبت به همگی بیشتر است. ما شما میبینیم که در بعد از آمدن امارات اسلامی بیشترین قراردادها را تا به حال چینایی ها به نام خود کردن، قرارداد پترول و گیس سمت شمال، قرارداد مثل عینک و همچی دیگر قراردادها با چینایی ها صورت گرفته. چینایی ها نمیخواهند که بازی کنه که فرزن اونا در پاکستان هم در حدود 62 میلیارد سرمایه گذاری کردند، در هندوستان 120 میلیارد سرمایه گذاری کردند، در ایران 400 میلیارد دلار سرمایه گذاری کردند. فلهذا در تمام جای مفادات دارن، با هیچ کس نمیخوان تکر داشته باشن، اما با افغانستان ضرورت دارن و میفهمن که افغانستان یکی از مورهای اساسی است. روابط چینایی ها با افغانستان مخاصمانه نیست، مقرضانه نیست، برای مفادات اقتصادی خود است و همکاری داره. اما به نسبت از این که چون مفادات وسیعش در جهان است و او را هم نمیخواه که به قیمت افغانستان از دست بده و در عین حال نمیخواه که در تقابل با امریکا و جهان دیگر صورت بگیره، فلهذا به صورت علنی و جدی عمل نمیکنه. اما در خفا همکاریش با امارات اسلامی نهایتا نزدیک و صمیمانه است و پروگرام هایی را که به اقتصادی برای افغانستان داره همگیش مفید است و افغانستان باید همکاری های اقتصادی خود با چین نزدیک کنه. چرا که جنگی که در پاکستان در بین امریکا و حکومت پاکستان بر علیه چین است، اگر در اونجا امریکا موفق شود و حکومت فعلی پاکستان و لوی درستیزش مغلوب کنه و از بین ببره و یک شخص دیگری که طرفدار امریکا باشه بیاید، در اون صورت جنگ علیه چینایی ها به حساب سرعت میگیره. فلهذا برای چینایی ها بدون پاکستان هم باید یک رای دیگر به افغانستان داشته باشند که او رای ریشم و قراقرم است و سینایی ها به این خوب می فهمند که در صورتی که اگر پاکستان از دست می تن باید راهی را داشته باشند و او راه قراقرم است که اینا پروگرام دارند تا این را به شکل حیوی هم جور کنند، هم به طرف بدنی داخل افغانستان بیارند و هم از طریق راه کوتاه گردنی پامیر داخل تاجیکستان کنن و تاجیکستان به قزاقستان، از قزاقستان به ازبکستان و امیر رقم به ترکمنستان و ترکمنستان به کسپین و به ترکیه و اروپا ایرا جور کنن که این پروگرام از اونا است. چرا اونا به این خوب میفهمن که پاکستان همیشه بازی دوگانه داره، وقتی که به مفادات خود از امریکا از دست میتن به دامن چین میفتن، وقتی که مفادات امریکا یک مفاد بیشتر میتن علیه چین استفاده میشن. یگانه کسی که در اینجا ثابت مانده او مردم افغانستان است و انشالله روابط چین و افغانستان مستحکم و محکم خواهد شد و این روابط در سیاست جهانی و در اقتصاد جهانی یک رول اساسی خواهد داشت و این دشمنای ما چی ایران باشه و چی پاکستان انشالله موفق نمیشن و به دهن خود خواهد خوردن و روابط چین و افغانستان در منطقه و به جهان یک نمونه بهتری در آینده بروز خواهد کرد. تشکر. رنجبر صاحب، خبرگزاری اسوشیتد پرس گزارش داده که قرضه های چین فقیرترین کشورها را در آستانه پروفاشی قرار دادند.
دیدگاه شما چی است؟ همونطور است؟ من خدمت شما عرض بکنم که همین تقابل جهانی که بیشتر باید کردیم این در بخش تبلیغات هم بیشتر تقابل بزرگ وجود دارد. تمام تبلیغات غربی که شما بشنوید، اما بلاکی که در اصلش امریکا قرار داره، همه نیروی خواهی تمرکز بدن که چطور روسیه و چین بدنام بسازه در تمام مسائل. علیه چین اینا کدام مسئله بزرگ دیگه ندارن غیر از اینکه بتونن با تبلیغات جلوی سرمایه گذاری در کشورهای دیگه بگیرن. برای شما اگر از بکنم که دو سیاست در دنیا جریان داره، فیلن دو سیاست بسیار بزرگ. ما شما باید ببینیم که کی در سیاست جنگی نفع داره، کی در سیاست های صلح‌آمیز نفعشه. اولی که تجربه ثابت کرده و در دنیا ما میبینیم که نفع امریکا و کسانی که یا عمو شرکت های تولید تجهیزات جنگی که در قدرت هستن، نفع از اونا همیشه در برانگیختن جنگ ها و خراب کردن و ایجار تشنج در جهان است. و این طرف دیگه نفعش همیشه در نزدیک شدن مسائل اقتصادی و پروگرام های اقتصادی است. شما مثال های زیر در همه جا یافته میتونه بسیار ساده می رو یک راه و یک کمربنده که میگن این کشورها را با هم از نگاه اقتصادی بافت میتنه، زیک میسازه، بازارهای اقتصادی را با هم در میآمیزه. ولی چون قسمت اعظم کشورهای عقب مانده و توسعه نیافته که ما هم جز شدیم زیربنای از این مسائل ندارن، چین اولا سعی میکنه که زیربنای از اینا ساخته شود، از سرپای خود استاد شوند که بتانند در امتزاج اقتصاد جهانی که به نفع تمام کشورها می باشه یک تک زونق دیگه می ده در این بتانند صحب درست بازی بکنند. من این خاطر اون بانک بسیار عمده شانه که به نام AIIB است. ما شما در افغانستان یک بانک AIIB داریم که او افغانستان انترنشنال بانک است. این بانک AIIB است که این وازگه رقم چه است که این ایشین انفراستراکچر اینوستمنت بانک است که این با میلیارد ها دلار افتتاح کرده و امید این کشورها برای سرمایه گذاری و برای قرضه و برای اینا که زیر بنا برای انفراستراکچر است با کشورهای آسیایی ساخته شده تا اینا بتانند در امون سطح قرار بگیرن که بازی آمیزش از نظر اقتصاد و فرهنگ و آموزش همه گفا بیان. چیه که علیه چین هست که در این قسمی که شما در سوال سرم گفتین این تبلیغات هست که کشورها را بترسانن که با چین نزدیک نشن و اجازه به سرمایه‌گذاری های از آن نتن، ولی این نتیجه ندارد. من یک عرض براتان بکنم که آل چین بزرگترین کشور جذب سرمایه‌گذاری خارجی، یعنی در چین که سرمایه‌گذاری میشه، و بزرگترین کشور سرمایه‌گذاری خارجی است که بیرون میکنه. ولی اگه چی بسیار ساده برای تمام احصای بسیار جدیدش ندارم، در سال 17 برای اولین دفعه چین مقام اول گرفت در سرمایه گذاری که با داخل خود جذب میکنه. 163 میلیارد سرمایه گذاری شده بود، گرچه بعد از او یک مقدار پایان آمده، در سال گذشته 143 میلیارد بود. خب به هر صورت کشور اول دنیا در جذب سرمایه گذاری خارجی شد، از امریکا پیشی گرفت. امریکا در اون سال 134 میلیارد دلار جذب کرده بود برای سرمایه گذاری داخل برای خود و در عین حال بزرگترین سرمایه گذار دنیا هست. حالا شما در دنیا در هر 5 میلیارد که سرمایه گذاری میشه 1 میلیارد چینایی، در هر 5 میلیارد در دنیا شخصی که سرمایه گذار که میلیاردر هست، در هر 5 یک چینایی هست. اینا در مسائل نزدیک شدن منافع اقتصادی کشورها هر سرمایه گذاری چون به نفع هر دو طرف است. یعنی که چین دو نفع داره، چین نفع کلان دو داشته می باشه، ولی حتما منافع طرف مقابل طور تأمین میکنه که در رقابت های سرمایه گذاری های خارجی او مقام اول داشته باشه، بسیار جذب کننده باشه برای کشورهای دیگر و کشورهای دیگر بسیار استفاده کردن. تا والره هیچ کشوری نیست که غیر یک از سریلانکا را که میگن که در زیر قرضای چین اقتصادش فراغنده شد از بین رفت، بسیار عوامل دیگه داره. چین بسیار کوشش کرد تور نجات بده ولی نتانست، در بانکروت رفت. و بر صورت دیگه در تمام کشورهای دنیا که شما ببینید هر دو طرف راضی هستن،
و این به نفع اقتصاد هر دو کشور تمام شده. گپ بسیار بزرگ است که سرمایه گذاری ها در قدم اول در زیربنا صورت میگیرد، در انفراستراکچر صورت میگیرد و این برای بسر پای استارت کردن یا خود کفا شدن کشورهایی که نقش بسیار بزرگ دارد. من شما یک مثال دیگه بسیار ساده عرض بکنم، در این که حتی کشورهای غربی علاقه من شدن به این. در سال 2019 شی چارپین به ایتالیا سفر کرد و در مذاکرات که ایتالیا به طوری چه شد که 20 میلیارد دلار توافقات چی با ایتالیا امضا کردن. این اولین کشور از همون جی هفت هست الانه که با چین به این سویه نزدیک میشه که توافقات 20 میلیارد دلاری امضا میکنه در مسائل ساختمان های اقتصادی آینده. یعنی این او طرف هم پیش رفت که در داخل بلاک خود امریکا، با وجودی که در خود امریکا بسیار سرمایه گذاری داره، از در سال 20 ببخشید که چیز تجیزش ندارم، 182 میلیارد دلار چین در خود امریکا سرمایه گذاری داره. به اون نسبت من باستم مقابل سوال شما بیایم که جنگ بزرگ تبلیغاتی هست که میگن که چین کشورها را از اگر اقتصاد در تحصیل خود میاره و اینا را با شکست میسازه و اقتصاد هم تخریب میکنه. درست است، ولی یک گپ درست است که چین اگر زیر نفوذ خود میاره، اگر داخل میشه داخل مملکت، راه جنگی نیست، راه فشار نیست، راه تخریب دو مملکت نیست، بلکه راه اقتصاد و ساختن زیربناهاست در کشورها. تشکر. وقفه کوتاه. دوباره خوش آمدید. پوپال سیب، حکومت سرپرست افغانستان در برابر تمامی کشورها به ویژه چین از چگونه پالیسی باید کار گرفت؟ همون شکلی که بعد آمدن امارت اسلامی بارها گفت پالیسی سیاسی ما این هست که در افغانستان ما حاکمیت داشته باشن، کشورهای همسایه از طرف ما متضرر نشن، امور ادامه بدن. اما میبینیم کشورهای همسایه اکتیو شدن و اکتیو بودن، همون شکلی که میخواستن عمق استراتژیک منافع سیاسیشان در حاکمیت داشته باشن، همون شکل میخواستن که اقتصاد افغانستان را موفق بسازن، معادن افغانستان پیششان باشه. ملتی که تاریخ را نخوانه تاریخ بالایش تکرار میشه. هرات محیط زندگی ماست، اسلام قلعه خانه ماست، چای نفت تیرپول به 45 یا 50 متری سرک عمومی است. کامرا را شما بگیرین برین بوجه چا نفت سر زمین برآمده، این را روس‌ها سروی کرده بودند. وقتی که روزانه ده ها متر تل به کیفیت ایرانستانی پس و پس میشه، ایرانی ها اکتیو میشن. وقتی که بزرگترین پروژه سمنت در افغانستان در هرات هست، ماشینری از اون کیها برد به ایران تسلیم کرد که امروز 80% 5 ولایت حوزه جنوب غرب ما سمنت قاین را میارین، همون سرشاخش که از هرات میگذره. وقتی که ما صحبت میکنیم پیرامون موضوع و عوامل داخلی کشور خود، به خاطر منافع ملی هست. در جمهوریت هم ما میگفتیم و در امارت هم ما میگفتیم که همسایه های افغانستان مغرضانه عمل میکنن. ما برایشان میگیم سرم زمشت حوادث فرو نمی آید، سر مبارزه سر نیست، صخره سنگ هست، قطره قطره خونیم، فدای وطنیم، هموطنیم که ما به یک روش اقتصادی برسیم. وقتی که این صحبت ها رو ایرانستانی میشنوه به اندازه اکتیو میشه که از ایران به کابل برام نفر روان میکنه تا پشت دروازه خانه ایم که تو علیه ما صحبت نکن. ما تشکر میکنیم از بخش مربوطهش که این موضوع رو با منم پیگیری کردن. وقتی که اوها در سطح یک صدا را قبول ندارن که اوها بشنوند به خاطر منافع ملی، شما فکر میکنین حاکمیتی را که از اسلام‌آباد تا بطرخم، از واخان و بدخشان تا به نیمروز را حاکمیت بکنه، اوها قبول میکنن؟ در گذشته ها اگر شما یک ولسوال را پس میکردین، دروازه ها و سرک ها بسته میشد. امروز در سطح رئیس الوزرا پس میشه، چهار نفر به سرک نمیبره، نمیگه یا رهبر یا کفن. او خوب میفهمن اگر همین حاکمیت به این منوال ادامه پیدا بکنه، منابع افغانستان مدیریت میشه، آبهای افغانستان مدیریت میشه و به تریلیون ها دلار ذخایر افغانستان میبرای از زمین و ملت ما از فقر نجات پیدا میکنه. اوج ضرور نیست که ایرانستانی و پنجابستانی به رویش بزنه و کارهای شاقره در کشورهای از او انجام بدن. اوها شیطنت های خود اکتیو ساختن، فعال ساختن که چطور به کشورهای همسایه فرامنطقوی سرمایه گذارهای مثل چین بگن که افغانستان نارام هست. ما امیدوار هستم که امارت اسلامی را مد نظر داشته باشه، در بنادر مرزی، در کمیساری های مرزی افراد و اشخاص مسلکی را اوجه بگماره که تنش مرزی به وجود نبیاید، که با دستاویز برای ایرانی شوه و برای پاکستانی شوه
و بر کشورها یک تشویش پیدا شود که یا کنترل کرده نمیتونند. ما از گذشته و حال شعار می هست و می باشه آبادی وطن تعهد و تخصص میطلبد. تعهد بدون تخصص و تخصص بدون تعهد ویرانی وطن هست. ویرانی وطن ما خواسته از اوست. حزب وحدت همراه ایرانی ها جنرالایش 20 سال قبل در محیط زندگی اسلام قلعه و شاهد بسمت اسلام قلعه است آمدن یک شب و یک روز حضور داشتند. جنگ کردن، مهمات متربست آوردن، اما زمانی که عسکرای طالبان آمد، او رفتن به ایران 25 کیلومتر. وقتی که 20 چند سال قبل او با پیکا و کلاشنکوف رفتن، امروز خوب میفهمند که با 85 میلیارد تجهیزات نمیشه مبارزه بکنه. ساختن وطن برنامه فکری کلیگ ما و شما هست، اما مدیریتش حاکمیت های پاسخگو باید او را مدیریت بکنه. تشکر. فاطمی صاحب، در لحاظ دیپلماسی افغانستان چی باید کرد؟ و همچنان در 18 ماه چقدر زمین اساس داده؟ خب در مورد از دست دادن زمینه خب ما شما کلگی شاهد هستیم که در 21 ماه در بخش دیپلماسی خارجی طالبا همه زمینه ها را از دست دادن. نتانستن که یک قدم مثبت بردارن تا بتانن جلب توجه جهان و یا بالخصوص کشورهای همسایه و یا جهان اسلام با خود معطوف بدارن. در بخش دیپلماسی دستاورد ندارن، اما در مورد از این که آیا همی موقعیت افغانستان و یا پالیسی فعلیش در مقابل روسیه، چین، ایران و پاکستان و بالخصوص دیگر کشورها فعلا متعدل است. همین جوابی را که به ایران دادن بسیار جواب خوب بود، چرا که نه از چوکات دیپلماسی برآمده بود و نه به حساب یک حالت تهدیدی و تجاوز داشت، چرا که اینا گفتن که ما متعهد به قرارداد 1351 هستیم و همچنان اگر فرضاً ایرانی ها از اون لهجه که استفاده میکنن از این باید دوباره استفاده نکنن و این لهجه را ما هم میتونیم استفاده کنیم. در همچنان در مورد روابط با روسیه اینا اقدامات که کردن اگرچه دستاورد به دست نداشتن، اما روزها خودشان هم بازی دوگانه به طوری دارن که در جهان یک نوع نشان میتن، اما روابطشان با طالبان خوب است و از این لحاظ امی فعلا چیز حالتی که فعلی است در منطقه، چون افغانستان در حالتی نیست که با هر کس به حساب شکل تهاجم بگیره یا مقابله را بگیره، مگر هم چون بازی جهانی است، فشارها از هر طرف است، فعلا امی به حساب بازی غیر منسلک و غیر وابسته و داشتن یک حالت معتدل امی برای افغانستان تشکر. بهتر است، اما برای احیای روابط دیپلماتیک باید قدم های مثبت و سریع و قوی باید برداشته شود. تابال نشده تشکر. اگر ما شما میبینیم که کشورها دارن، بلخصوص کشورهای منطقه، اگر با اینا تعامل درست صورت بگیره میشه که نتایج بهتری در بخش تعاملات دیپلماتیک و سیاسی با کشورهای منطقه و جهان داشته باشیم. تشکر. رنجبر صاحب، روابط اقتصادی افغانستان و چین چگونه بوده؟ روابط اقتصادی افغانستان و چین همیشه در ساحه خواهش ها و آرزوها و اینا باقی مانده، در عمل درست پیدا نشده. همیشه چین هم بسیار خواسته، موانعی بوده که نتانسته بود. افغانستان هم سابق خدا وقتی که جه امریکا بود یقینا سبوتاج میشد. مناسبات امریکا و چین معلوم است، امریکا به هیچ صورت اجازه نمیداد که پای چین در افغانستان باز شد. و حالی که او موانعی از بین رفته، امنیت هم آمده، فساد هم کم شده، امریکای وجود نداره، زمینه کاملا مساعد است. مگر همین دلایل که پیشتر جناب فاطمی صاحب گفتن که ما بسیار فرصت ها را از دست دادیم، در این مورد اقدامات درست صورت نگرفته، مخصوصا از طرف ما همیشه گفتیم و باز تاکید میکنم، همسایه های ما، مخصوصا همسایه های شمالی ما که کشورهای آسیای میانه و روسیه و چین و اینا باشن، خود چین شمالی نیست، خب باستم حسابش کنیم شمال شرقی ما، اینا همشن یک تشویش بزرگ از افغانستان دارن، به شمول ایران که طرف هست، او تشویش تروریستی هست، تهدیداتی که میتونه از نایه گروه های تروریستی سر از اونا وارد بشن. ما اینمی تشویش ها را رفت نکردیم، همیشه ما شعار دادیم، همیشه خواستیم اطمینان بدیم، همیشه گفتیم که اینا را ما باید به این
عقیده برسانیم که اینجا مورد تعجب قرار نمیگیرن، ولی کدامش به یک عقیده نرسیدن. شما در هر صحبت سیاستمدارایتان رهبرایتان ایره میشنوین تا امروز برای این کار اقدامات درست صورت نگرفته، صورت جدی صورت بگیره. اگر شما در آخر اما بیانی صحبت وزیر خارجه چین شنیدم که او گفت که برای زنا وزارت خارجه ما تضمین کتبی داده که مخالفینش در افغانستان فعال نخواهد شد. خب به هر صورت من دو نقطه را براتان عرض میکنم که اولی که اگر ما اینمی پرابلم تهدید با اینا طور حل بکنیم که اونا اطمینان پیدا بکنن، اینا با این مسائل حکومت فراگیر و حقوق بشر و اینا را اهمیت میدن، مگر او قدر اهمیت نخواهد دادم که مانع تطبیق پروژه اقتصادی در افغانستان شود یا مانع به رسمیت شناختن ما شود. یک نقطه. و دوم نقطه ای که او اهمیتی که ما بر چین و بر زینا داریم هیچ کشور دیگر ندارد و این فرصت را باید از دست ندیم. یعنی برای مثلا پروژه تاپی تطبیق نمیشود بزرد به دلایل در پالوش پروژه سل ایران وجود داره، ایران بسیار نزی شرکت از اینا، اونا میتارن امو گاز خود را که در پروژه که در روز 150 میلیون متر مکعب میتونن به پاکستان و هند صادر بکنن و کلیگ پاش تیار است، میتونن پیشی بکنن و ما مثلا عقب بانیم و این کار درست نیست. اگر نیم با تمام امتیازات دیگه خود ممکن بکسم از دست بکیم. تشکر خیلی زیاد مهمانان عزیز که در برنامه حضور یافتین. از شما بیننده های عزیزم خیلی تشکر، تا این دم ما را همراهی کردین. وقت با شما خوش.